بله خانم جان. اون ظرفو بیار. من تخم مرغا رو هم میزنم. شهزادم الان است که برسه. اینا زودتر آماده شن. به به، داری چی درست میکنی؟ تو برای چی اومدی آشپزخونه نوری هست دیگه عزیزم؟ چیزی نیست بابا. شهزاد شیرینی دوست داره. گفتم واسه عصرونه یه چیز شیرین درست کنم. اون که آره درسته، ولی الینا تو تازه ازدواج کردی. تازه عروس که نباید بیاد آشپزخونه کار کنه. چند روز استراحت میکردی. ولی فرو، همه دخترها دوست دارن خودشون به کار خونه برسن. این که از فهمیدگی خودته. وگرنه کدوم دختری دوست داره اینجوری تو آشپزخونه کار کنی؟ مثلا حنا متاسفانه نه به این خونه علاقه ای داشت و نه به شهزاد. اولویت آدم ها با هم فرق داره. حالا از آشپزخونه برو بیرون که من اینو تمومش کنم. بابا باشه، ولی دیر نکنی یا کار تموم شد زود میاد. باشه چشم. اگه چیزی لازم داشتی به نوری بگو. باشه. نوری اون ظرف شکر رو بهم بده. خب آقا شهزاد، از این کیک بخور و بگو خوشمزه است. شهزاد من براتون میذارم. آبجی شما هرچی درست کنید خوشمزه است. به به، طعمش عالیه. خب خدا رو شکر. از اولین دستپخت خانومت خوشت اومد. عالیه مگه نه؟ الینا تو این کیک رو درست کردی؟ بله من درست کردم. آفرین واقعا. تو که زدی رو دست آبجی. واقعا؟ آره راست میگه. من نمیتونم همچین کیک خوشمزه ای درست کنم. خدا رو شکر. بالاخره کلاس آشپزی به یه دردی خورد. میدونی شهزاد، خیلی خوشحالم که خانم اصلی این خونه بالاخره اومد. حالا با خیال راحت میتونم برگردم. آبجی کجا به این زودی؟ یعنی چی شهزاد؟ منم خونه دارم، شوهر دارم، بچه دارم. بیچاره ها از که یه دارم میگم بیا. من فقط به خاطر عروسی شما دوتا موندم، وگرنه خیلی وقت پیش باید میرفتم. آبجی چه عجله‌ای داری؟ یه مدت دیگه هم میموندی تا الینا هم به اینجا عادت کنه. شهزاد این الیناست، حنا نیست. ماشاءالله از وقتی که اومده تمام مسئولیت خونه رو دستش گرفته. حالا دیگه هیچ نگرانی ندارم. میدونی این خونه به همچین عروسی نیاز داشت، درست مثل الینا. خب الینا جان کیک بخور. چرا خودت برنامه؟ آره راست میگه، خودم نه بگیر. کیک خودتو باید بخوری. خیلی خوشمزه شده.